درود بر ریاضی بازای کوچولو، محمدیم با تدریس ریاضی. این جلسه میخوام بهتون یاد بدم اگر از این نمونه سوال ها دیدین چجوری به سادگی و به سرعت حلشون کنید. یکی از چالش برانگیزترین مباحث فصل اول همین جاهای خالی هستش. این جلسه قراره کامل این جاهای خالی رو یاد بگیرید. اگه بهتون گفت 10 تا دسته 10,000 تایی برابر با جای خالی، برای اینکه سریع ترین زمان ممکن بتونید جواب این سوال رو بدین چی کار میکنید؟ سریع مینویسید 10 ضرب در 10,000. توی ویدیو قبلی بهتون گفتم که این مدل ضرب ها رو چجوری حل بکنید. اول میایین تعداد صفراش رو میشمارید، صفرهایی که جلوی عدد هستش. اینجا 4 تا صفر دارم، اینجا یه دونه میشه 5 تا صفر. 5 تا صفر میذارم جلوی جواب و در نهایت میگم 1 ضرب در 1 که میشه خود 1 و جوابم به دست اومد 100,000. بعدی رو نگاه کنید، 1000 تا دسته 1000 تایی. دوباره می نویسم 1000 ضرب در 1000. برای جواب دادنشم صفرهای جلوی عدد رو میشمارم. 3 تا صفر این ور دارم، 3 تا صفر اون ور. در نهایت میشه 6 تا صفر. 1 2 3 4 5 6 و میمونه 1 ضرب در 1. یکی هم که یکی میشه و در نهایت جواب ما شد 1,000,000. سوال بعدی رو نگاه کنید. 4 تا 10,000 تایی میشود جای خالی. سری می نویسم 4 ضرب در 10,000. چند تا صفر جلوی عددم دارم؟ آفرین، 4 تا صفر دارم. 1 2 3 4 تا صفر میذارم. موند 1 ضرب در 4. 1 4 تا هم که میشه 4 تا و در مجموع جواب من شد 40,000. اینجا رو خلوت کنیم، بریم ادامه سوال. 2 تا 100,000 تایی. سری می نویسم 2 ضرب در 100,000. چند تا صفر جلوی عددم دارم؟ آفرین، 5 تا صفر میذارم جلوی جواب و مونده 1 ضرب در 2. 1 2 تا هم که میشه 2 تا و در مجموع جواب من شد 200,000. جیم رو نگاه کنید، گفته 459,000 یعنی جای خالی دسته 1000 تایی. این سوالیه کوچولو با سوالای بالایی متفاوته. اول میام این رو به عدد می نویسم 459,000. توی مرحله بعدی می بینم که سوال ازم چی خواسته. گفته از توی دل 459,000 چند تا دسته 1000 تایی میتونی خارج کنی. به 2 صورت میتونیم این سوال رو حل کنیم. یک، بیام برای خودم تو ذهنم سادش کنم، یه مثال قابل درک بزنم. مثلا بگم من 459,000 تومن پول دارم اما همش اسکناس های 1000 تومنیه. چند تا دونه اسکناس 1000 تومنی دارم من؟ میشه 459 تا دونه اسکناس 1000 تومنی دارم که پولام بشه 459,000. راه دوم اینه که بیام بنویسم 459,000 تقسیم بر 1000. یعنی میخوام ببینم از تو دل 459,000 چند تا اسکناس 1000 تومنی میتونم در بیارم یا چند تا بسته 1000 تایی میتونم خارج کنم. برای حل این تقسیم، توی تقسیم میتونم صفرها رو با هم دیگه خط بزنم. مثلا بگم این صفر با این صفر میره، این صفر با این صفر میره، این صفر هم با این صفر خط میخوره. در مجموع مونده 459 تقسیم بر 1 که میشه خود 459. امیدوارم خوب این سوال رو یاد گرفته باشید. مراقب خودتون باشید. اگر سوالی داشتید توی کامنت ازم بپرسید. ویدیوی بعدی منتظرتونم.